سلام بفرما. دوتا کاپشن برای تو با چی مورد؟ دست در نکن. سر در نکن. نو جفت دست دوم. دست اون جفت. دست در نکن. سر در نکن. عزیزی خیلی این 4-5 روز هوا سر شده. بله واقعا دست در نکن. وظیفه عزیزی. نه این چه هر دفعه خاموشه که نه. و تیره دیگه ضعیف رو بیره. بتا برای مدار یک وقت کلیزه حسیدی تا بکنه. خواهش کن. سرده ها غریزه ها کارتوسی ما کاپشن رو بایدی سیمناوه؟ سستی بیاره ها تا با هم مثل سگ یه دردش نید از سرمایید فهمید سی ماز درسی کشید قبل چه صافت جان چه دیگه بیاره رو بزید برو آشخار دیونه بایدو دیونه چه صافت حتی نگاه یه بار دیدیم بیو چه صافت جان غلطی کنه چیریه رو بزید بره یک زیرو برو با داخل بعد دختی بیتسان یه زمان هستی واقعا دست در چه صافت عزیزی وظیفه من. سردم یک زیرو من نبتنو باز سرما بچشی تاسو شد برو با داخل تو باز سرمایی بمید وای وای امید بتنو اوه من نباید داخل تو چه صافت چه صافت جمعه درست به راست یارو پاپا شو. را بزیر برو آشخال چه صافت چه دیگه بیاری بیم چه دیگه بیارو غلطی کنی آشخال کتسیوناری سی من بیاردی داخل تو گیرم بچه گیره بخون نیابو بعد داخل بیت ساعت شد چه صافت جمعه نه چه هر یه ساعتی ها خاموشی کنه مال سنی تیره ضعیفه یا چی نفت نخواه پخشی وای وای امید هوا خیلی سرده امید من نبتنو باز سرمایی بچشی تا بفهمی ما چه دردی چشی موسا باز سرمایی بچشی عاشقا امید هوا خیلی سرده بیا برو و جهنم تو سر چه صافت حالا چه مستوری؟ خوبه؟ دایش ساعت بس نشی پرسی ها کور خونده شده موبت دنیا بیاره کور خوندی بد بد خاطر تو ما قرنه ها بریم که بسن دنیا بیاری بعد وقت بید ساعتی کنم نه چه برای استاد یارم عاشقا چه صافت جمعت سبارت بگم بیا بودم یادم رو داخل تو یک زیرو کور خونده که شیبت های موبت دنیا بیاره بعد وقتی کنمش بید ساعتی کنم بیا بودم چه صافت زمین خرنخواه چه نیست راهی توی نشینه اصلاحاتی کنه آمه من نبتنو چه صافتی که یک زنی میگم اصلا سرما میچشم مردمی منه نبایی داخل تو بایی بیا بیا با آشخال چه صافت دن سانی آشخال بیا نبایی داخل باید تنم بیاده چه صافتی جمع فضاله میچشی ها کور خوندی که تیمو بسنه بغل کنی کور خوندی بعد دست بیساعت که خدا چی منه دای بسه تتسنه یا تتسنه بسه چه خوب سه و چه و دست خمسی فهمی بعد دست دیگه اون بیساعتی کنم چه صافت صحبتی
سلام چه زنی خانه خوابی چه خانه خوابی چه زنی شاس چته نه خانه خوابی مسمه خانه خواب چی خانه خواب چه تو خانه خواب راست یادی راست درست کنه درست خانه خواب چه خانه خواب چه چی بلند ستو چی بلند ستو چی بلند ستو چی بلند ستو بلند چی سریو چه و خنده خوابی چه خانه خواب چه به خانه خواب خنده خوابی کار خدایی کار خدایی کار خلاص کار خدی کار چی کاری خوشی بلان اصلا خشوبه خفه بو کار چیه راست بگم کار چی از عمره اسو وسط تو سعی نام سرش افتام boş که زیر بسات خیر خب مقصر خدی رای سندی مسای هر توجی تو خانه خواب که مقصر چه صافه سعی داشتی بلان سیوردی سعی داشتی یون کار بلان خود واسه خشوبه خوشی خاصت نو خوش اصلا تاس کارا بود تو بلان سشوردی سعی داشتی تو نشری زره نه چند بی تانوی بلان اسای بری دور تو خواب راست پشت و سعی بدارم سرمو افتاد زمین کنارش تینو خنده خوابی بس نه بده سعی مسات تو خود اون چی خواست تو چی شرطه عاشقا خطی چی شرطه فیلم چه هسته چی مایز دست نه خوش درازمونو بسمی اینجا قای پلاتور داره این کار خطی ساعت قسم بخری کار خطی کارت سرمونه نگاه فیلم چه هسته چی دیگه کار خطی وای رفتای ایست بلانه تو کار سیو خلا بیتونو بو کار خطی همون تو چه بچه ایمانو و بین با بچه تا همینطور زل بششی با بچه تا همینطور خنده خواب چیز آدم بفهمی ما زل چشی بفهمیم تا ما چقدر سخت فرزند چقدر سخت با میشه درد بچشی تا بفهمیم ما زل چشی تو چه صافت اشغال یعنی سرباز یارو که همین یادای بره بچه‌قی منو بردار بره دور وقت نشردی یا دوباره تو خوش بلان اصلا خش آوردی خوش نوردیشه خوش بلان اصلا خوش نخوش دیش خواه خانه خواه بو سری بیسته بشینه یادتی خواه ختم بس نو خنده خواه بو از زیر برا چه خنده صافت؟ خواه تو به پله میو برا اصلا چه صافت؟ برا زیرو اصلا نا تو اشغال چه صافت دیگه چه بلش بابا حالا پلیس بیارم تو بعد رو باش چک کنی خجالت بکش زرن چم چی ایتن اذیت شی کردی تا برای خانه خواه شرط کنی آقا تو ویدیوشو نداری بله بله بس زهر ما تمام بله. من کارا ویدیو ندارم بفرم. بس ختونی چه صافت تر واسه با هی دوه هیچ کاری تاش نیست و هی کو افراطی نداره افراطی باخته تحصیل خودشه تقصیر زهر ما چه صافت همه باد با دوی همه فقط اما دوره الان نبسه سکو الان پای سلام ما میخوام بگم گفتم مقصر خطی من میگم 100 تا ویدیو نشون میبری کار خطه 100 تا ویدیو نشون میبری کار خطه خود اذیت شی چی دیگه آشغال بازی ویدیو شهسته اشغال خطی هیچ کاری تی انجام نه تی شکایت بکنی نه تی سم داد بیداد کنی دوره همین خنده خوابی دوست داری ور با تی خود زندگی کو دیگه دوست نداری همین باز زد بشش این کار خدای چیزه چون تو چه بچه ایمان بید بود این ما زد چشیدیم یا با بچه تیتنو کسی استنواش کنی گفتی برو نبود استراحت ما چردینی من هزار بابا میگفتم برای من خود میبون گیبران نیو با همین تنو بیده چه صافر اگر همین تن قرن خان نچردم میچیده برو صافر برو استراحت بچه چه صافت جان بی اشو چه صافت هرچی اذیت شی کردی چه میدی هرچی بعد همین سعی صداش اشناخت چی گفتی امید بیا برو داخل سردمه خب اصلا بردش تو سردشه یارو شیرین قرن خاش کردی من سرما داشیدی الان خیلی ثابت یعنی خیلی بوش کار میکنی ها شکایت اکنو دور ما قرن خاش کردی زندگی تخرب کنو حالا اگر خوش نکردی زندگی تخون خراب کنو میاد رو هر قرن خاش کنو خب هر قرن خاش کنو بود درباره صحبت نو درباره صحبت نکرده چه صافه درباره ایده صحبت نکرد باز دوباره حامله و بیره فقط ببینم کوچی تا صدمه می برسونی خدوارت یعنی با خدا قصه حتی که نوزجه میچنمش برو بود میچنمش چه صافه زهر ما چه صافته یه خانه به من خانه شیطونی ها یه خانه خواهی من خانه خواهیم من زده کنم بشه خیلی یه بلان سایمه یه چه صافه رتنا اصلا من نزد چون چه صافه اشخال من دوریش آی دوباره اشخال چه صافه اومد هیا هنری چه صافه برو من خیلی تنها اشخال چه صافه اینا باید ساعت جانی با قرآن شکایت کنم شکایت
ولا شکاتش سرباز اومه همین سرباز اومه فیلم دی همه چینا نوشت یه خوش مقصر دی کار ما نارد الان برای 1000 سربازن چی بیای رو هیچ چیزی ما رو محکوم نکنه یه خوش مقصر دی یه خوش جنابی سرباز اومه همه چینا دی ما با سرباز نبیرم ایشان صاحب با همین ایشان صاحب با همین نخشتنا ندید واسه که سرباز آوردن اوسی فهمه که اگه سر مهرسی حالا هیچ یعنی نگو چه صافتی جا اگر دلت سی دوره دیسوسه واقعا دور تیخی دور قندخواه بیرو برش من همه خواد همون خوشی ترش کن ما قناخای جسیتون چه برمش مجبوری خوش ما کنی نیتایی مثل ویتای برسال هی برش دستشو باید تو حالت ما چی تایی زرف کنه اوسی چه خوبی خدنا ما ایسا چه قناخای من رو برمش یه زن لمیده چی خواه زرف کنی آره برش صافت مجبوری زرف کنی آش خود چه صافت تو گوش هم نجرفتی تو بایی بتر روزت داره تو بود یه معتادی من تو بسیه تنه زهمو چی که زرف کنم هنه خوش که ترک کنم من نه کچید بو ای بلا نسخت آوردی هموس بامبی اومدی این کثافت جنده ویلی چیدی اومدی ایسا قناخات بهتره چه سری واسی ها ما قصه تو باب را بمیرو گاندرو ما میرو باش گو یو باور زبا این کثافت نیبر دیگه خوب بود کثافت جنده کثافت اشخاص فقط گاندرو ما وقتی نبودی کثافت نبودی کثافت چی؟ هی گوچه ساعتا بوام سی ساعتا بالا من هی گوچی هی گوچه زهر ماری تو دوارو قناخا بیرسینی باشه دایدو دوار مقصر بی دوار از کار خدایشی چنو اصلا مقصر بیز اول دست نه زینه نبی یا خواهی دای بلا نسخه شو من چه ربطی داره دیت نشی تا بلا نسخه شو خب دل میخواست بمیره تیگو قندخواه بیه پاپایی هیچ یه چیش بو اوسب من نتوی کنم من بعد گفتم قندخواه دقیقه بی بتر تاسو پاسگاه آورد میرو سیفم وسیفم هلا من متلزم خیلی من خیلی زندگونت کنم نیت برو باش کسافن برو باش چه صافت دایمی من برو چه صافت جا آشغال میفهمه سردشه با هم بجرمش تو تاسو بلا سر دیا چه صافت آشغال نیتام برمش کوا برمش کوا من خود با پات میتونی برمش کوا یه باید واسه خوش معتادی ندارم برم خاکی ندارم معتاد من ربطی نداره وقتی تو و شوهرت هر شیطونی با دور شیطون رو جیتو بیا شیطون این رفت چه صافت جهیتیان نگاه حالا فهمی چیزی مثل زدشش اینو بچه باید دست چه صافت تا حال تا بچه نمورده فقط قندخواه بیه بچه تیبی بچه یه ما هم بچه رقده چه صافت بچه کنی وای به حالت چی یه بلای سری بیولو وای به حالت چی لحمه بویه چه همیری لحم تکنو او بچه هنه خبی چنو اجا هنه هچه با خوش کنی آشخال چه صافت مخواه با خوش کنی اجا یه هم خونه و بید مخون بلا ستیار مخون هنه چنو بچه تنه ایتری باید دویتر خوش کنی تره باید میگه لحم سجده لحم مزبوری تاسو پاسگاه آوردم چرا اوس مزبوری دار ندار تا هیچی نداری دار ندار تا بیا میدا خوش کنی فینک مو امید قبلی ها ما تزرع ترو بیرمه پاسگاه آورد میرو همه چی نوشگرم فیلم ویدیو ندی چه خوش زمین دید بس سان سازی کنی ویدیو نشونش بدی مقصر خطی این کار خوشش آوردی اوس بیا بره بگو مقصری نه همش کار خطه خوش بپرس خوش مقصر چیه چه صافت مقصر تامه چی میگوته مقصر توش بابا چی منم بابا چی میگه تو تو لام کتو بابا خود ربات چه صافت انت بفهم بزن چه صافتی چه نگاه من خود پایینه بس بی پای مو دیوار وش يقول مقصر شنو؟ بعد نقيس يا سايم زي مسلم ربات شو صفت ربات ربات نقول هي نادي شيوخ زالات بتشات بس النبي شو صفت ربات هيك يعني قام ربات ربات لو متشيد يتري ربات جايات الدارو يتري رزيلو ميرا اشخال اینا با هم بجبنم حالا کاری چه و بیده دوارت لم و بیده قناخال و بیده هر چی چه و بیده بردا بورش لم بیدی قناخا هم بیدی دو رسو خوش کن یادت قبل تیگان دوارت بردا بور آخر اتفاق بدی سی شفته فش همسون روزانه بچر دیگه گفت آخر اتفاق بدی سی شفته یه اتفاق برسی باش من هواس ما بله نیکنم بازم فرصت داری چه برداری بورش بازن یه جون سالمی داره اگر خیلی بریز یه ماهی دماغازه یکشمش همون باید متعش کنم همه تعش کنم من در فجر نیستم هی خوش کترش کنم هی بونش در بیام مزبوری بلا نسش آوردی مزبور خوش کترش کنی رو با چه تام صحبت بکنم من نلگم دارم نظام سر بعد بخوت کنی اگه آخر دست رات و برات میتونم تو بچه‌ای با میدار راست زر بس بیتلاق شبره خیلی بران دندرش کنم همون نخون زفش بیتلاق شبره داشت گذشته کردم گذشته نکنم هر چی داری باید بیار بی
پیتلاش بره خمی راز من عشق پیتلاش داشته بیر من روز اولی دام خام نداشته بود برای هر زاد اینجوری بیا برو هذا جلوی خیلی بیا برو استخدام مزبوری بری مزبور یا چی مثلا بعضم تیادرن چوبون هر چی پی داشتم اینا دوینور نمیدونم چه خوب مزبور خمی برمش پیل برو من دویدر آورد میرا یه قند خواب بید احتمالاً خود بری در معلومه خود بری ویتچر یه چه صافه یه ویتچر دست دوم آقای پلاتور آورد سیش تا 8 گرم هیچی میاد هنده دلیسی صبح ری ویتچر رو سش بشینه اگه با منم مجاب بیسه بیا تا لهو بید چه خوش گوشم نجات گوشم جرفتی نتونی خجالت بکش امید خام خدا وقت امید هر در نخواه چی نخوام پیتلاق بره امید خام پیتلاق ما پیش درابر پیتلاق درابر باجه درابر پیتلاق بیشتر دوازده برو داندر شیکنم مرو خون زار شیکنم زنده تنا با نابور کنم همیشه مکم شاخ میچدمش پای حال دوید آه. دونش تو لاموبیه بالا من فکر پیله لام بیری من فکر نیست و چتونه باقا من فکر پیله نه، سیکو نه. ایجاد تا هر دو شیطونی نه فش پیله پیله خاطر من حالات شیطون بیری من اول با گذشت کردم و یک دام بیا بره هونمو هلا چی نوما گم هیچی هر نار بیا بره گم برا منمو تو ال هم تو نیست و سید خوبه ایسه چه دقیقه نخواست شدی مزبور پیش دروی باش قوالاش و مریاش و هر چی مزبور دروی نداری ما ایسراش ما چردی ما چردی کاره ما چردی خوش قد باز خوابی هنه چنو باز هم قد خوابی او بچه شاید چنو برو زیرو. چه صفه رو بال اشخاص اشخاص بیونزده ببشید حیات بکنی. ده حیات جفتری تدارم می‌گی، ببوده روش. ده حیات جفتری تدارم ببوده ببوده هوای آموزش نباید. جمله. باستی. تو لمی داره لمبی. خط لمش کردی. پیتلاق قسمتنی مشی کاتک ما بچه‌مون از دست دادیم بچه‌مون کشتی همه تیترایشان نکردی تو دوی لم و بیره قیچ نگیری حالا بس باید اما بکشتیشی بهتر به تا لمش کردی. بکشتیشی بهتر به تا نشردی. حقشه حق زهر مار. تا صحبت نکنم خفه هم نکنی خفه و بیله لامس چیتی زنم. یه کار خدای چیتونه و بیده کار من نیسته کار خدای خداوند وقتی دید هیینه بچه‌ینه کنه یه حامله دال بیلاسه یکنه خوابتینه بکشه به یه روز افتادش دیگه بان اذیت نکن این تیگو همین همه دوستیاره. این همه دوستیاره. سرچ ای بلانه سریع وردی بازن چنم. یکی نچندش خمی چنم. همین صحبت تا همین فیلم تا الان هزت زفتنی. همه جا نشون پاسگاه دام همه جا نشون پلیسی دام راست. صفات. ابرای من ری صحبتی کنه. رازیرو میرم. رازیرو چه صفه. رده. سگ گونجش که برداشت تاپسی با همین گونج سگش. چه صفه. تو بخدالت نچش اقلا لمشی چردی خانخاشی چردی چی خبر سلمان 4 روزه دم بی خدا نگیرم آسایش داشتم دوباره توی شیطون واسه گرفتاری ما بود شیطون اسمته شیطون اسمته تو واقعا دوت خیلی واقعا دوت دوستانی خبر دار باشم بونه خود زرتش خوش تره وقتی زنی که با خدا نیستو شیطونه شیطان پرسته باید دوه لم زندگی بود باید میوه محترم زندگی بود باید خطر میتونه بچه درگیر بود همیتونه خدا زیده بعد اگه خدا زیده چنه خدا زیده هیچی عندی تو خدا زیده نه بشیده نشینا نه بشیده خدا زیده نزله همه هیچی عندی تو خدا زیده همیتونه قسمت میتونه تیتره بود قسمت میزنده ایسی نام بود نه قسمته کارخته تو من رای زنی شوزی به کار قسمته من تا الان یه ورد میخواد در حوانه بین آب هوا بخره ولی اگر دشتش اینو واسه بله واسه چی برم نیتری بله بود نیتری مثل دای نمید آب برو همه ستا زفتش کنم همین داشت دویشی گویی ترا زفتش کنم دمید چه صافت هیا مسیرتون رسید بشینده چه صافت تا حالا بود بزنم گیبرمش بیتر آقا مطابه فردا برو چه صافت بزنم بیتر آقا مطابه برو یا خلاص صدا رو بیتیدم کنه نیو داری کنی نچردی پاسه چه خوبی خنم و بام ایسی که دگرم بیتیدم کنه من حتی همین آیه تا کامشنی آقای پراتون رو سیما روز میتونم پیتی لاغی نبرم مثلا تا کد بخیر راستی خوام سیت نوه اپراتو؟ نه سیت کن نوه؟ نه صبح چه داری صافت اشکال بیورزه چه صافت سقطت نمیرو؟ خود راستی دوره چه صافت خود در دوره بخیر بعد نداری تامی تاموجی گارانسیده نونی گارانسیده روغنی گارانسیده هر چی دیگه باش هر چی دیگه باش چه صافت هر چی دیگه باش برمش ایسی که دوه بکنه خواهد کردی؟ چه صافت بله زنی بمیزیم ببر پرنج
اوزی که خوبه که نمیشه خانه الو چه صافه اونم گاش خا بابا بیا صافه رو بیا بابا همون هی گرو میرم ازی نه نه چه صافه خدالت ولی میچشی تو تازه میتونی صافه ازن دمی نزن نتری دمی تاسنون دوید سنو نوده لعنتت کنه آش خودش چه صافه بله باز کن چه صافه اشخا چه صافه خدالت میچش چه صافه ساعتی کنم چه صافه اشخا برازیلی گرو چه صافه برازیل چه صافه همی زندگی سی زندگی کن همه زندگی بیا همه زندگی بیا اشخا اشخا چه صافه بیار زد برازیلو چه صافه دیگه هم نداریم اشخا چه صافه بدبخت بیتاعت چه صافه دیگه چه صافه جده بیار زد چه صافه ایتش نیگم چه صافه دیگه خدالت میکشی صافه آره من اینه انسانه تو خوب شیطونی ویده مگه شیطونی تو خوب کل برنه شیطونی آشخا خدالت بچش خونته خونه داری؟ خونته نفس خانه خواهد شده مونه موز برده اصلا ما خون مکن اگر زنده ای دم خیره اون نچردم خصوص ایبینی یا یه نه ایبری دوندری شکنی یا همیشه زنده ای تخیره کنم پاسگاه یار همی رو بیتارتی برده بده خود ببرده اشخال هونه تخواه و هونه تنخواه که هونه تنه یا هونه وقت بی هونه نهده وقت بی هونه نهده یا هونه با هونه کنی که فکر مکه زنم تیره رمرتو حیاتی کنم دلم نخواه که تچد بینی بزنم هیای منه بشیده همونه بریدی چندی کن چه صافتی جان همونه بریدی اشخال چه صافت ایسا برای استکام نه بعد دختت کنه چه باید اون بطنه دنیا نیاد چه صافت خزادر بچه تو سی زنده اید کن سی زنده اید کی زنده ای بود ایگوی زنده ای بود آخه تایی بیسه زنی بینه جاتنه چند ایگوی زنده ای بود اصلا میرمده یا دوار میبری خوش کنی یا زنده ای تمام تلفن خرید من پیل نه دوار میبرم من خواهی بیره منطقه دارم که اصلا همون پیل تریام چیشن نداره بچشی می نه اونو برم بچش کنم اوسه چه خوبی زهر مار اوسه چه خوبی اگه گفتم بیا برای نامه ایسه چه قنخواه مستو زفتش کنم فهمت سو زفتش کنم فهمت بدون امکانات سو زفتش کنم مرز فهمت ایترانه تا موجی بسورم بخرم ستاد دولتنه لای خوش تر کنم و هیه نبسورم سگینه غذا برم فلان بامونش کنم ها پرت ایدی داری همه چی برسیش کنه نیتری یا دقیقا خشی تنه برای دل زفتینه بشوی درتینه بشوی زاوزوی بروف غذا راست کنه تا دورت یه لم سگ یه مور سرویس واسار بتساش جمع بری بیارزه حق دهن تا بفهم بزن چه صافه دست حق دهن تا نیفهمی زنی چه صافتی جمع هیچیان نیگو تو خودی بلانسته شدی تو مادر نیستی مادر هستو ولی تو تو پایان نیست خفه بود تا صحبت خفه نکن بودی. خفه بودی که تا صحبت نمیکنم حتی مادر خوبی بود دوره قندخا و بیره رئیس تش ایجریوی ناراحتی سی بلی هونه خود این نشون نیست در کاری من نروی فقط رئیس سراغ دوره ولی تو بخی شکایت کنی چه مفیش پیل بوی مفیش درد سر بوی مفیش دربز بوی تو مادر نیستی تو پدری؟ مفرج پیجا؟ اصلا من از اون ریگا مفرج پیجا؟ مفرج پیجا روز اولی برد نشاندمش دونی خواهی خوش یه بدبختی بیچاره‌ای من فکر هر چی حسوی برم و درچم نیتو موز فقط اصلا تیم موز واقعا با خدا قسم خطر دورت تیبینو نفرتتون دارم برای نده تا اوسه چی پاسگاه آوردم میره اوسه همینه که با پاسگاه بگو بگو من نفرت دیگه به دوری دارم اوسه این فهم اوسه بیتر میگم حساب تاله حرفی زنه مزبوری باشه دار سرش کنم اوسه چه خوبی نمه زهر ماروسی چه خوبی خبای به نامه ایسه چه قنه خوابی؟ دور تو بمیری قنده خواب بو لم بو ساله بود یه به من ربطی نداره برده بولش به طرف نه به خدا قسم بیره واسه
بیشتر دردسری باید بیشتر رنج بشش یه لمیه صحبت کنی ایزا نامرد چیده نه بگی ایزا نامرد چیده هر لحظه ایزا نامرد چیدش بعد نامردش طب میبرمش بعد همین رو خوش گترش کنی رفتی من ندار اوسی چه خوب بیخ نومه ایسا دار برمش ایسا میبرمش ایسا میبرمش اصلا ایسا با آخه ای باشه در هبیوش تو ده مزبوری ای باشه در هبیوش تو ولی متی اومیه مطال میبرمش من یه بدبختیام چه کنم تو مادر نیستی مادر یا تو دل دو ساعت دور تیورد دردشی بردی نه تو اگه نه تی ماسا تو مادر نیستی تو شیطونی شیطون بیری دوری بیری بای دوش اومه بده دوار نبی بیام بیا بره هنمون نومه بیام چی خیلی تی اشخالیه تی خموشی گو هنه نترسی زف کنی انو ما اینه نرسیش تی گنج ایخش خیلی نه گنج بی ری قرن خاشردی لام چی زنی لام دوست داری چی زنی لامی خواستم من نیترم خمس زب کنم دی تو از لامی زب کنم بعد پارش ده اوسا جا خون لام تیرم تو ساعت کنی چون خون لام تیکنم چی یه نهش کنی تزب کنی اوسا همین است قطع کنی همین چه بکم من نیستم پیستا وای دوم نیتی تابیو بیا تا 10 تا دوم چیده بیا ماذا میرمده چه صافت خدالت به چش در بحث زندگی بیشتر خرابتر مکن دی بیشتر من رنج نده دی بیشتر من اذیت مکن برای درد چه صافت برای درد سر برای چه صافت جان دوری بیا با قرآن اجارین خون نشدی اجارین تای دور نبردی بلا چه سر یولی سر یارمش سر حد یارمش از اون بایم از اون بشیا یا میرو تش نفتی گرامینی آدم همه در به تو زره چی نفت تو روزون تش تو مجبور گوشه من بجوفتی بعد وقتی بیچاره اتری نبی ایبینی یعنی من همه بخوای چی نابودی کنم من یادم حادثه اگر بردیش دو خوش شد خیتی اگر نبردی زندگی تام بهتری کنم چی بهتری نداشت بعد وقتی صافه بابا قصه بابا سکناده بابا کوبرمو کوبیايو اوسه چه خوبی که بیا برای پونمون نومدی او به ریخت قلقاتی دی خان زندگی خشه بدبختی نه زندگی خت بدبختی زندگی بدبخت نه من باسه تکنم همین الان نیانو باش بگم بابا بدبخت وقت تهنا همین من از خود تاسیکا مثل بکنم میتا پسی بیام فرش بزنم هیک تاش بخیر مقص خط قوم بلش کن قوم در نخره بلش کن کی پیتلاق میخوان گی نه آرام قوم بلش پیتلاق چه سیتی چه همین سنینش بهتر سیتی کار نخوابو پیتلاق من بیا رقم خود کنم ایبیم تو اندو دیگه نه آرام تاش کنم دیگه نه آرام هیتا پسی میام کتا چی خیلی میره باید بترسه و دائما باید بدبخت میساز اصلا متابوتو نیخم نیایم از گفتم باید پیتلاق باشه مرد نیا تابون نیخم مرد نیایم نیا تا پیتلاق من نیدانی منش دیگه نیتام زافتت کنم ایگه همین سنی بدبخت تکنم تو تابرام تخم زافتت کنم نیا پیتلاق ما بر تابرا خو تخمن خود ایبیم دو و من زبا نه واسی میرو نیامو های درگاه یه نیست های نت بخ سرما خسته تو تایم مصادی چشم مزبوری از خدای دیگه شکل نیست بدبخت تو بوسه چه خوبی بیان یه دیگه لبا بیان ابی ازش دادو بیدار نی او بس شش نه تابوتو نمیشه نیایم بلام کو تابون نیخم مرد اینی نیایم ایزانه مرد ایزان یامو لاش میچینه از بدبخت بیسارش تو چه صافتی یا بیا باشه تو محل همین بیا تابون شکی تو بیا در تابون شکی معنی ادا بتا خاصی کنو باخون یا تابرمونم بیا تابون ده بگه تو مادری هستو نیای تابون میش تو بقیلا باشه تو سردشی که نداره زنده بش زنده خود باید از تی خانم نیرو میتونی آید الان برس الان برس این مال زنده را بتا سیخ خدیده از خمه چی مسیخ مو زنده مرکی الان برس زنده کو زنده ایتونه بعد من نهلری زنده بود اصلا هر چیه ساعت اصلا میلی خوسته ساعت میلی خوسته دوال مساعد چه تیت واسا ولی مساعد آورتر بی اگه سال نبی تیت نی آساز ده همین هستی آره همین هستی استاپ چه گناهی شده بیرون شید تازه گرفتار میشه دیسن داد بید آسل بیکنه تا شیطونه استافت بیورده اصلا خدالت بچش آبرو و شونی بی آدم بی آبرو کنی بیورد زیاد
چه صافت امید لا، دیانه فی داخل نیست. بیاخزرم آشخال یا روغن بیارون سی امید روغن و تا مرج نون شوازیت یا بیارون سی امید بخواست که دور من دارد صافت اینه ورید چه صافت خجالت بکشی هم نخیلی می نسید ور موردم نسید چی اشخالی حق دفعه نیست چه کردم بابا داخل بیاخزرم امید تو برو چه صاف جنسی چه صافت چی میگه راست آشخال راز چه صافت یک تحصیل بیارو بچه دوریو میخواستم به تیما بزن برو چه صافت هر ذره و دیمونه چرا برم چه صافت بالت بچه حقش زهر ما حقش بابا بیتی زیر براش برای چه صافت غلط تاودیسیونی یه چند بیاریسیو زن روانی است. تو دالت بچه اشته آدم نیست تو حیوانی انسان نیست چه صافت یعنی اقتناع همیشه یه سجی بعدشان من بیام بردخ بیتارش میکنم من خون وردهی دارم خون روزگار دارم فهم برند نای زده خون ما بیام نای تو ما بردخ میکنم واسه چی گوشم نجرفتی خی بیام رئیسی آرا بردخ شو کنم با همین هاشی هم جهمی ما بتا برم تو نخم با همین حالم نمیبین متصده بکنم خواهی در چی خکته شو یا در چی خیلی سیر رفت چه صافتش نماستار پیل نیخوام است باید پیل بری نیخوام اگر نه بس نماز کما چه بس صاف بکنم پیل نیخوام شکاش کنم و بعد آبار کش زد همین حقشه دامنه چه می گنجش زفتی که شکاشه باید من هر کاری شکاش کنم پنه کنم گیلیم شیت ناسه آرزو نم کور باچ بیرون سن بیقا ماقاسی خود متو بشینی تا پاسگاه اردن تاتو سیتی چه صافت زفاخ تانی تری بروک زفاخ تانی تری بروک چه صافت او دیابر داخل تو یخزرم چه صافتی جان امید نه امید یه امید هرون چه امید میتونه بره شکایت ما رو بکنه؟ شکایت کنه هیچ منیج نیست. یا خوبی برین یا هم که تشریح زنه و ماغه تا برن نه خطی همی دوره داری بیچه هذا بود هی چی باش دیگه ختمی بیرته می دوره اینو بتاورم شد تو سردش خمانی ترمه نه مرزی هم ست بکناده امید بیا بابای داخل نیترمه امید چه صافت بی من نیترم بابای داخل نه بابا ویرت تعلیشی چی برمه مجبور بیام من باید داخل مجبور یه
یه مستن آب برمه نه بامی نه های ترام برمه یه بارون هزاری خمه سردم هیچ کثافت اشغال هم حالی نیست برمه داخل نه بگوی بستی کنم بله نیکنم تامو برمه فرداش صبح پلیس بیارم که همین وردار باید چک کنم حتما من پلیس یارم نتشی کنم باز زنده چه خراب کنم همین چیز زنده تی نخراب چیز زنده نخراب کنم مجبوری ناراه اصلا سیمه بود نه که ناراه تو اصلا تامو فقط فرداش صبح پلیس دارم بیارم ناراه نه بود هیچ ناراه نه فرداش صبح پلیس دارم نتشی بعد کنم کثافت جا یا با روغن بیارم سی کثافت تا بخن تامو بیارم جست زنده نخوه هی اساس نه تامو بیارم به مدخل بخاطر دوام هی آورد داوتی خردی وایس تا به مدخل نارانه و اصلا تا فردا صبح پلیس بیارم اش خالی کثافت فقط اون جیبینه باشی بری داخل بید نبردیش داخل انی فاسقه آورد تنه بهتر بالا وسط بشی برای ساعت بانده کثافت برای کثافت خی بیورزی از آدم یا باید تو انسانی که آدم باید کثافت بیورزه چرا کثافت جا کثافت نجسی اشغال چه صافته کثافت چه بیورزه رابز جبر اشغال چه صافه اون من نترم چه صافه بیارم داخل تو قرار بدبختت کنم قرار 20 ساعت کنم اشغال اون بیارم باید داخل تو یخزیرم رابز جبر چه صافه جیانی بیوزه آدرس جیری شد رفت؟ بله. دلم باید سخت من فرزندم از دست دادم چی میدونم چیزی ناراحت واسه فرزندش ولی خدای حقش کنه من چه کاری باش نکردم من چه قد نخواهش نکردم این کار خدایی هست جوی داشته باز در دیگه صبح بالاخره با خود نیسته بکنی دیتان فلناس کنی هیچ دلان سیتی سوسه هیچ دلان سیتی سوسه یعنی با بیرون نمی سرما بمردی دو ما نه ما قصد کنیم دو ما رو بلند کنیم یا اتوبوس هم سردمه ای خدا شویشت زهر مار چه صافه ساعتی کنم اتوبوس هم سردمه اشغال مرپا دو حتما شکار دکنه بخیال نبوس شکار دکنه بعد وقتی بساره اینه چی بود بطنه بطنه دیرانی ها چه صافت جانی بیارسه بعد وقتی دکنه چه بطنه دنیایی بگیم دیدی دو سقسی ناراحت بی ده بفهم، ما یه چقدر زل جشن که بسمون از دست دهیم و حال روز ما خبر داشته بود
بدبختونو بدبخت ویدون ما چه صفت یا مخه آشغال چه صفت زهر مار چه صفت تر بدبخت تو کنم ای خدایی از کار خودش دومی بخیانی آسه میفهمی؟ استاپده من که آساشته میدونم ببینی که تیمو بسنه بقید کنیم ببینی بدبخت بیچاره ببینی یه زمانی تازه داشته بود بخواستم کنه با قرن خوابیرم آشغال چی صافت بیچاره کنیم بدبخت کنیم نبی بلاسم نیو ای بریم مدان دو کیس کار انزامی آشغال خیلی آزای جای جو میدیم چه صافت من حتما باید دایده باتنم باید صحبت کنم آشقا سمندر میادت به 600 زاد یه لمیه به 600 زاد من خفت رو موتور واسه بازده فکر لحظه به تا دای برم دایدو ممنون دستنک بدبختی کنم آشقا چه صافت راسك غزال خليك شو صفت انا بدبختت كلهم اشقر شو صفت الجهل نقول هني يقول خالي اشقر الزهر لو يبخلي هايدا ما خا يرخا الزهر ما ديون الروان ايه قصدو ايش منو دست دارم بدبخت بالسلطات شيء ناصر ايش التمرين بدبخت بالسلطات اشقر آقا تو نستی فردا یه شون تخم واسه ما بگیره باش بس دمت سر یه تخم تموم شد فردا تو نستی ایشون واسه ما بگیره باش زبران میکنی بس عزیزی وظیفم خیلی چه تیلو میگه يا واحد صبية شكاتك كنا بدبخت اصلا اشتي من رو فقط بدیس فیلم بده تا سیره دوره بدیس دوره چه خودم میسنم و میزیدی بگی تعمل غسيل هزار تا بدیس بارش دوره خود مقصد بدبخت بیچاره شما بیفهمی اوسی بیفهمی اوسی چی پلیس ما جفت بول چه مزن اوسی فهمی آش چه ماده چی منو بول مزندو چه ماده چی منو بول مزندو تا نکشتم چه صفرت بیوم مخ لم چی اصلا بیتون دادی بدبخت بیچاره بود من خیلی اومده دادم نمو سرما بمیری غلط میکنی آه چه صفت مرد عاشق برو با چه صفت دیگه ساعت بود اوسی سلامت
چه آساش داری رو خدا من قرنخواه چیزی نشستی چه صافت تاید ما دوی مرخ تو بس کنیم وقت ما ایشی بس تیبریش بعد داخل صار بعد از سردش کی لمی هرچی بود بگو بعد صورت ساخته دوی من لعبه ها دوی تن لعبه که ناموس خاطر میسونه باز غلط نیتری کی بعد داخل ببین خدای هی فکر میل خدای همون دوی تن لمی بود همون هر لمی بود عدد مقه بعد کسی که مثل ما و هشیمه بیگناهی ایشا بخیلی داد بیداستنی ما کنیم میمان از جهتی خداوند چی نتوی کنیم من نکردی آخه برو من نکردی چه صافت برو با غیقا بومه در نمی سرما ببین غلط نیتری مگه از غلطی نیکیم نیتریس غلط مگه از غلطی نیکیم مگه از غلطی نیکیم عاشقا بایگو زندگی منه بدبخش وای بهتر موزت دارم تو بچه منه مکشتی الان یه ماده خواست توی دنیا بیومدی دسته ماده خواست دنیا بیومدی بچه الان دوباره فقط ساکت بود اوتوی بده فقط دومی چیز بخیال نیاسه داره بدبختی کنه ما پلیس چی دارم توی خواب بخلی؟ فکرش کنی پلیس بیاره منه محکوم میکنه ها محکوم دیگه تو ویدیوش هستو چه خود جیل برسه ای معلوم همه چیز نوشته ای خطا امضا شدی اوزا بس بگیری دوباره همه محکوم میکنه ها هیچ وقت سر بیگناه من دار میارم بادای دار میارم خب هیچ وقت ما بیگناه این زمان این نیست بعد آره، دوی بگیرم من زمان شان نکتره دوی من شان نکتره بدبختی کنه زنده چه؟ زنده چه؟ بسیار بده. مثل مجرم اکا چه صافت بابا دوی تا اصلا شیطونی مارن نیستی دوی تو شیطون دوی شیطون هر چی هر دته بیتوری هر وایده چه صافت هر دته بیتوری برو بابا چه صافت دیگه خود شیطون لم تا تاریخ تیبرک درشویی اوزا چه خیلی بادن خیلی داد بود وقتی صافتی نه چه صافت دوی تدا دوی بای هاش فهمیدت لمی نه بردتون نشود نرم حتی لمی ستا قیسی بده ابا خاصی برده وردی افره دوی ما پلیس افره بوم تخلا عشق بزی تو دی چه صافت دیگه نرو صافت و دی دیونه روانی جور خانه تمو بطنه دنیا بیوری چه نباد صافت بچه گون صحبت نکن صحبت میکنی نباد بچه صحبت نکن صحبت نکن هیچ حقی به بچه ما تندهش صحبت بکنی دو سخت شکنه لمو این خداوند چه روز تنه افتاد این خداوند چه بلای سرت بو مقصرتن از کار خدا بازم حالا پشیمون نیستی که پس ایمان کشتی وقت چرا تو باید بچه پیش خدا توبه کنی چی کارای ما کردی تا اوزا خداوند تنه باید عشقه شاید خدا بتره تنه خوب بده چه بنده نیته مش بگم لم چه هستم ولی دوین قرار زرنجی بلا وصل حالتیا هیچ گوی نیخلی شما فهم هیچ غلطی نیکنی با آخر مجبور رو پیت نخور هر تروچی ریاتی بس نمکی میدونی دوست داری با خدا خونده نشی واسه زد هنوز چه لمه نیتره و ربره باید اگه پیتلا اصلا تو فرشگون این دنیا ایخته خب داده اصلا این خیلی چه لمی مرزا بسی نه خمه خوب کنم من گفت ایران دویدو ده خونی بوی کار خدا که نیست نچه ده خونی بوی چه صاف برو با عاشقا ده خونی بوی لم لیت خم معلوم لیت صحبت کنه دسته ساده چه شو و بی بسنه در بخوسی دوری چوتی کنم فقط صدا مرچیلی داده بوم داده بخوسی پاس نکه تا بیام چنارا رو بخوسی چه صاف بابا دیونه روانه گوزه تو سیده قیافش چه صافت جیان بعد بخت کنه دو بیتاعتی کنه بطره دنیا نیو دوی تو ناره دوی تا هم فش پیلیه چه خواهی پیلی بسونه میرش معتاده چه خواهی پیلی بسونه برای
اساسی بزنسی ایالش فکر کنیم فتنه با حالت ندیچه لمی بادم هیچ مزنش نزید اگاری نه اگار چه هیچ نمی دویده فقط فکر پیلی هردت شیطونل هیچ کی به پی دارم برمشو نمیدونم چه من اخرزی خبر نارم مجبوره باید تو رو با زورش کی او بطر دوست داری تو؟ ها؟ دوست داری جریان؟ واو چه صافت باید پیترم ها بید اسپتنی میتچینی شده خفو باید داری گنجه زندگی کنه اصلا بگی لم بدبخت لم به خاطر تو نمه قرن خواب بیت ساعته کرده چه صافتی جه خود خیلی قرن خواهد چه مقصر منو خیلی سعی میزنی مثلی ما وقتی من بخیسی براست خدایا یا از لطف خود شکر از کار خود شکر چیش که بعضات نونه خدای شکر من زونه چه صاف کار خدای ما تا آره چه تنوی روز افتاد سلام که قیافت آشخا دفعش که سوات براستی ها بچه که بده بدبخت بکنه چی بیت ساعت کنه